امشب در 24 افزایش تبادل آتش بین لبنان و اسرائیل همزمان با پیشروی زمینی نیروهای اسرائیل در غزه. تخریب یک خانه در شمال اسرائیل در نتیجه برخورد راکت. حزب الله هم گفته یک پهپاد اسرائیلی رو در نزدیکی مرز ساقط کرده. آمریکا باز هم به ایران درباره تداوم حملات نیروهای نیابتیش هشدار داده. جیک سالیوان میگه آمریکا آماده پاسخ متقابله. ابراهیم رئیسی گفته اقدامات اسرائیل باعث تهدید دیگران میشه. امیر عبداللهیان هم در گفتگو با CNN نقش مستقیم ایران رو در حمله 7 اکتبر بی‌اساس خونده. و جو امنیتی شدید در مراسم خاکسپاری آرمیتا گراوند. شرکت کننده ها شعارهای اعتراضی سر دادند و ماموران تعدادی رو با خشونت دستگیر کردند. از اورشلیم این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. در 23مین روز از شروع جنگ و با گسترش یورش زمینی اسرائیل در جبهه شمال هم تبادل آتش شدت گرفته. دست کم 10 راکت از سوی لبنان به شمال اسرائیل شلیک شده و یک خانه هم تخریب شده. اسرائیل هم در واکنش مواضع حزب الله لبنان رو بمباران کرده. بابک اسحاقی از تل آویو با ماست با تازه ترین‌ها از جبهه شمال. بابک. در اسرائیل گفته میشه که با آن که یک گام حزب الله لبنان امروز پیشتر رفته و مواضع غیر نظامیان یعنی خانه ها را مورد هدف قرار داده، حدود 10 موشک امروز به سوی شهر کریت شمونا در شمال اسرائیل پرتاب شد. شهری که حدود 4-5 روز هستش که خالی از سکنه هستش، برای همین هم تلفاتی نداد. اما هنوز همانطوری که گفتم رسانه های اسرائیلی میگویند که قوانین بازی را حزب الله نمیخواهد بشکند. پیش از این حزب الله لبنان اعلام کرده بود که ورود زمینی ارتش اسرائیل به داخل نوار غزه خط قرمزی است که با واکنش سخت حزب الله روبرو میشه و شاید این یک گونه ای واکنش به ورود گسترده نظامیان اسرائیلی به داخل نوار غزه باشه و جوری خواسته که قول خودش را به فلسطینیان عملی کنه. اما ما دیدیم که پس از این شلیک موشک‌ها یک گروه فلسطینی کوچک که بدون شک قدرت همچین پرتاب‌های موشکی را نداره مسئولیت اون را به عهده گرفت و به گونه‌ای حزب الله لبنان از این مسئله سلب مسئولیت کرد و هنوز در داخل قوانین بازی مونده. نباید این را فراموش کنیم فرداد که چند روز است که صداهایی از داخل لبنان به گوش میرسه، هم از سوی سیاستمداران و هم از سوی مردم عادی. بسیاری از مسیحیان و سنی مذهبان میگویند که آنها خواستار یک جنگ با اسرائیل و ویرانی لبنان به خاطر یک گروه شیعه‌ای که در حقیقت دستاورد جمهوری اسلامی ایران هستش نمیخواهند باشند و هم به همین حال هم وضعیت اقتصادی لبنان بسیار خراب هست. امروز هم گانس در همین رابطه مردم لبنان را مورد خطاب قرار داد و به آنها گفت که شما نباید قربانی منافع حزب الله و جمهوری اسلامی ایران بشید. در هر حال شب بسیار پرتنشی را تا همکنون شمال اسرائیل پشت سر گذاشته. فرداد. بابک، کمی دورتر از فضای جنگ در این دقایق گذشته تصاویر تکان دهنده از داغستان در روسیه داره مخابره میشه در آنچه که به نظر یک یورش یهودی ستیزانه میاد در یکی از فرودگاه‌های منطقه. من این را خبر مهمی تلقی می کنم، زیرا در اسرائیل انتظار می رفت که پس از آغاز جنگ و تلفات بزرگی که در غزه از این جنگ به جا مانده، حملات یهود ستیزانه در اقصی نقاط جهان و به ویژه در اروپا که جمعیت بسیار بالایی از فلسطینیان و اعراب در اون زندگی می کنند آغاز بشه. اما این اتفاقاً در داغستان افتاد، در داغستانی که تحت
تسلط روسیه هستش. وقتی که شایعه شد که قرار هستش که پروازی از اسرائیل در فرودگاه داغستان به زمین بنشینه، هزاران نفر از مسلمانان داغستان به فرودگاه یورش بردن، دروازه های فرودگاه را شکستند، وارد فرودگاه و حتی وارد باند پرواز شدند. هواپیمایی که قرار بود از اسرائیل در داغستان بنشینه در اونجا نشست و همچنین تمامی پروازها در اونجا باطل شد. پس از اون هم حاخام یهودیان داغستان و کل روسیه اعلام کرد که ما خواهان جنگ مذهبی نیستیم و از 400 خانواری که در داغستان زندگی میکنن خواست که آماده ترک خانه هایشان باشن، از اینکه امکان داره که این یهودستیزی به خانه های اونها هم برسه. در کنار اون شورای امنیت ملی اسرائیل اعلام کرده که ما هیچ یهودی را در پروازهایی که به داغستان رفته نداشتیم. در هر حال این احتمال وجود داره که این خشونت ها گسترده تر هم بشه. زلنسکی رئیس جمهور اوکراین هم درباره این موضوع گفته که ما میبینیم که چه فرهنگ تنفری را روسیه در داخل کشور به پا انداخته و اون را ما محکوم میکنیم. در کنار اون مقامات روسی به اغتشاشگران پیام دادند که همه آنهایی که وارد فرودگاه شدند در دوربین‌های مداربسته فرودگاه در داخل و خارج شناسایی میشن و از اونها خواست که هرچه زودتر فرودگاه را ترک کنن وگرنه اونها در پیگرد قانونی قرار میگیرن. نباید فراموش بکنیم که در بسیاری از کشورهای مسلمان همکنون یهودیانی وجود دارند، زندگی میکنن. کشورهای حوزه خلیج فارس، همچنین در جمهوری اسلامی ایران بیش از 10,000 یهودی زندگی میکنن که اونها هم نگرانی سرنوشت خودشون هستند از اینکه دوچار خشونت یهودستیزی نشن. فرداد. ممنونم از تو. ممنونم. بابک اسحاقی خبرنگار ما در تل‌آویو. جک سالیوان مشاور امنیت ملی کاخ سفید گفته اگر نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی علیه اهداف آمریکایی دست به تهاجم بزنن متقابلا به اونها پاسخ میدیم. سالیوان در گفتگو با شبکه CBS گفته آمریکا تاثیر جنگ رو در منطقه زیر نظر داره و میدونه احتمال داره این جنگ گسترش پیدا کنه. به گفته آقای سالیوان آمریکا آماده است تا علیه هر گونه حمله نیروهای نیابتی ایران اقدام متقابل داشته باشه. او گفته که آمریکا معتقده ایرانی‌ها پیامشون رو دریافت کردن و این کشور برای حفاظت از نیروهاش تمامی اقدامات و تدابیر لازم رو اتخاذ میکنه. بن سبتی سخنگوی فارسی زبان دولت اسرائیل از تل‌آویو با مساق سبتی این سخنان آقای سالیوان در حالی بیان میشه که همچنان میبینیم راکت پرانی و آتش گشودن به سمت پایگاه‌های آمریکایی در سوریه و عراق ادامه داره. با سلام و شب بخیر به شما و بینندگان. بله این سخنان یک مقدار دیر میان با اینکه اوضاع تشدید شده و حملاتی هم همونجور که شما گفتید به قوای آمریکایی از قوای اسرائیلی که اصلا بگذاریم، به قوای آمریکایی حدود 20 حمله شده در این اواخر و میشه گفت آمریکا به یک مقدار حرفهای نرم نسبتاً بسنده میکنه و عملیاتی و عکس العملی نشون نمیده نسبت به این قوای نیابتی که در واقع فقط یک آدرس و یک نشانی دارن که اون هم رژیم جمهوری اسلامی ایران هست. در واقع اینجور رفتار آمریکا میشه گفت هم رژیم ایران و همین قوای نیابتی رو تشویق میکنه که اونها میتونن به عملیات خودشون ادامه بدن. البته اونها هم خیلی محتاطانه این کارو میکنن، چون مثل اینکه این معادله‌ای که اگر آمریکایی کشته نشه پس انتقام سختی گرفته نمیشه از سوی آمریکا، اما اگه آمریکایی کشته بشه پس ما مثلا یادمون میاد اون کشتن سلیمانی رو که در واقع عکس العملی بود برای کشتن چند آمریکایی ولی به هر حال رژیم جمهوری اسلامی و دیگر دستیارانش به این نتیجه رسیدن که آمریکا بسیار ضعیف عمل میکنه، فقط با کلمات، با تهدید بله ناوگان میاره، یک مقدار این قوای خودش رو اینجا تقویت میکنه، ولی در واقع هنوز اونها اون غرور و اون حس رو دارن که میتونن به اعمال خودشون ادامه بدن و هیچ کس هم جلودارشون نیست. چقدر فکر میکنید که دولت خود شما، دولت اسرائیل، ممکنه نگران باشه که با واکنش جدی ایالات متحده آمریکا ممکنه یک جبهه دیگری باز بشه که وضعیت رو خیلی از اونی که الان هم هست پیچیده‌تر کنه؟
ببینید ما چند ماه پیش در مؤسسه تحقیقاتی همین INSS که من هم هستم یک بازی جنگ، یعنی یک جور تمرینی سعی کردیم به وجود بیاریم و فکر کنیم که آیندهش چی میشه و خیلی زود به خاطر اون تهدیدات و به خاطر اون تنش‌هایی که در اون بازی اون جمهوری اسلامی به وجود آورد، پای آمریکا در اون جنگ کشیده شد و در واقع چیزی که خیلی کمک کرد به اسرائیل دخالت آمریکا بود در اون بازی. البته من میگم الان بالاخره اوضاع فرق داره، ولی این معادله واقعا نمیتونه همونطور بمونه و اگر آمریکا دخالت کنه رژیم ایران در مقابل یک غول تسلیحاتی و قدرتمند واقع میشه. ما فکر میکنیم که رژیم ایران خیلی خیلی محتاطانه عمل میکنه که در واقع آمریکا اونقدر هم ضربه نبینه که واقعا داخل بشه، چون اگر داخل این موضوع بشه رژیم ایران میتونه در ظرف چند ماه واقعا اثری ازش باقی نمونه و به خاطر همین هنوز با این بازی کجدار و مریض رفتار میکنه و این قوای نیابتی رو میفرسته، یک مقداری صدمه میزنن ولی نه آنچنان که میتونن و هنوز اون درجه دمای فشار و تنش رو اونقدر بالا نمیبرن که خود آمریکا هم دخالت کنه ولی اگر واقعا مقداری از آمریکایی‌ها کشته بشن، این به یک جور برعکسی در واقع میتونه کمک بسیار زیادی به اسرائیل بکنه که الان در واقع تمام دنیا و همینطور منطقه چشم به اسرائیل دارن آیا در این معرکه برنده خواهد شد یا برنده نخواهد شد. آقای صفتی، در همین دقایق گذشته دانیل هاگاری سخنگوی ارتش اسرائیل گفته که مردم شمال غزه که در 2 هفته گذشته بهشون گفته شده که به جنوب برن الان دیگه فوری هست، باید در اسرع وقت شمال غزه رو ترک بکنن. این چقدر به این معناست که یورش زمینی تمام عیار در شمال غزه هر لحظه ممکن اتفاق بیفته؟ ببینید من معنی تمام عیار رو هیچ وقت نمیشه گفت، چون خب اسرائیل قصد تصرف کامل نوار غزه رو نداره و این هنوز یک جنگ بین یک کشور با یک سازمان تروریستی هست که مردم رو دور خودش گرفته که سپر بلاش باشن. ولی به نظر میاد که واقعا در این امروز یک تغییراتی شد. این که گفتید اسرائیل قصد تصرف کامل نوار غزه رو نداره، تحلیلتونه یا اینو به عنوان سخنگوی دولت میگید؟ نه، این تحلیل من هست، چون به هر حال از نظر فیزیکی وقتی مردم غزه برن در جنوب لبنان، در جنوب غزه، این از نظر تصرف و از نظر کار راحتی نیست و ممکنه اونجا یک خونریزی بسیار شدیدی به وجود بیاد. به نفع اسرائیل هم نیست واقعا از نظر عقل و وجدان و منطق من این رو میگم. ولی اونجوری که میخوان تا اونجایی که میتونن شمال نوار غزه رو پاکسازی کنن، در این مورد مقداری حرف زدیم قبلا، و بتونن که اون خطر موشکی و خطر تونل ها رو دور کنن. امروز در وسط یک منطقه‌ای که سربازهای اسرائیل تجمع کرده بودن، به ناگهان از یک تونلی که مشخص نبوده یک مقدار از این خرابکاران حماس زدن بیرون و شروع کردن یک مقابله واقعا سورپرایز با سربازان اسرائیل. اینا هم باید و میخوان که برن و اون منطقه رو تطهیر کنن که هر چقدر بتونن این تهدید رو دور کنن. شاید وقتی دور کنن مثلا مسئله گروگان ها روی میز بیاد، بتونن مثلا یک مقدار اعلام آتش بس موقتی بکنن. اینها چیزهایی هست که میتونه در نظر گرفته بشه، ولی فعلا باید به نظر میاد که اسرائیل پاش رو از رو گاز بر نمیداره و حتما یک درجه شدیدتری از حملات رو ما حالا یا امشب یا فردا ما خواهیم دید بالاخره. ممنونم از شما. بن سبتی، سخنگوی فارسی زبان دولت اسرائیل از تل‌آویو با ما. پنتاگون میگه طی چند ساعت گذشته نیروهای آمریکایی در پایگاه الشدادی در عراق مورد حمله نیروهای مورد حمایت ایران قرار گرفتن. این حمله تلفات و خساراتی در میان نداشته. مقامات آمریکایی اما در روزهای اخیر بارها گفتند که این کشور آماده پاسخ متقابل به این نوع حملات. با این حال انتقادها از کاخ سفید برای واکنش ناکافی به حمله به پایگاه‌های آمریکایی به خصوص در کنگره آمریکا بالا گرفت. آرش علایی همکارم از داخل کنگره با ماست با جزئیات بیشتر. آرش. آقای مایکل مکال رئیس کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان آمریکا ساعتی پیش با شبکه فاکس نیوز صحبت می‌کرد. گفت دست جمهوری اسلامی پشت تمام این حملات نیروهای آمریکایی است
خوشحال بود اون چیزی که خودش میگفت که دولت بایدن نتیجه گرفته است که باید پاسخ بدهد به این حملات به صورت نظامی و گفت امیدوار است که این حملات ادامه پیدا کند علیه نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی. غیر از او هم آقای سناتور جی دی ونس، سناتور ایالت اوهایو، سناتوری که میدونیم توسط دونالد ترامپ انتخاب شده بود و در یک انتخابات سورپرایز تونست بالاخره به سنای آمریکا 2 سال پیش راه پیدا کند. هم چند دقیقه پیش در مصاحبه با شبکه CBS وقتی از ایشون پرسیده شد آیا به رئیس جمهوری آمریکا اجازه خواهد داد در صورت حملات نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی به نیروهای آمریکایی به خاک ایران حمله بکند، ایشون گفت به هیچ وجه. آقای جی دی ونس گفت الان فعلا وضعیت تنش زیاد هست و ایالات متحده سعی کنه تنش رو کمتر بکنه و فعلا هم اون چیزی که ایشون گفت ایالات متحده پاسخی درخور و مناسب داده است به این حملاتی که صورت گرفته. همونجور که گفتم یادمون نره آقای جی دی ونس کسی است که به دونالد ترامپ بسیار نزدیک هست در این زمینه و الان نشون میدهد که بخشی از حزب جمهوری خواه که حداقل به دونالد ترامپ گرایش دارن خیلی مایل به وارد شدن با جنگ با جمهوری اسلامی نیستن. از اون طرف هم امروز همونجور که میدونی یک شنبه از فردا در برنامه‌های مختلف صبحگاهی تلویزیونی سیاستمداران آمریکایی ظاهر میشن و راجع به مسائل مختلف صحبت میکنن. بخش اسرائیل هم یک مسئله عمده‌ای بود که در مصاحبه‌های امروز قانونگذاران آمریکایی بهش اشاره می‌کردن. در بخش چپگرای حزب دموکرات هم از خانم پریمیا جایپال پرسیدن، نماینده ایالت واشنگتن، در مورد اینکه الان می‌بینیم در حزب دموکرات بر اساس آخرین نظرسنجی مؤسسه گالوپ حمایت از آقای جو بایدن به پایین ترین حد خودش رسیده در حزب خودش. در عرض 1 ماه گذشته حدوداً از زمانی که حملات 7 اکتبر صورت گرفته حمایت دموکرات ها از جو بایدن 11% کاهش پیدا کرده. خانم جایاپال گفت دلیلش این است که رئیس جمهوری آمریکا به شدت پشت سر اسرائیل ایستاده است و گفت در این زمینه بسیاری از مردم آمریکا با رئیس جمهوری آمریکا زاویه دارند و گفتش درست است که بسیاری از آمریکایی ها معتقدند که اسرائیل کشوری است که حق داره که در اونجا وجود داشته باشه و حق زندگی دارد، ولی در این حال به شدت نگران این هستند که حملات اسرائیل به نوار غزه باعث یک بحران شدید انسانی بشه و به قول ایشون یک بحران و یک حمله تروریستی و یک بحران شدید انسانی رو نباید با یک بحران شدید انسانی دیگر جایگزین کرد. با این حال صحبت‌های خانم جایپال مورد انتقاد حتی برخی از همحزبی‌های خودش هم قرار گرفته است، چه برسد به حزب جمهوری خواه. در حزب دموکرات دیده ایم در طول این چند روز که سناتور کریس کونز بسیار رساتر صحبت می‌کند در مورد اینکه به جمهوری اسلامی باید فشار آورد، در مورد اینکه باید رفت سراغ حماس، باید رفت سراغ گروه تروریستی. و امروز هم دیدیم سناتور جان فترمن، سناتوری که خیلی ها انتظار نداشتن از ایالت پنسیلوانیا خیلی در مسائل خارجی، مسائل سیاست خارجی های فترمن وارد نمی شود، امروز وارد شد و گفت اصلا این ایده که ما الان بریم به سمت اینکه بخوایم فعلا یک آتش بس چه بسا موقت به وجود بیاریم در اون منطقه ایده باطلی است و باید اسرائیل برود سراغ حماس. آقای فترمنی که از حزب دموکرات هست و الان سال اولش هست که در سنای آمریکا به عنوان یک سناتور جنجالی باید بگم حضور دارد، گفتش ایده این که ما الان بخوایم کمک‌های بشر دوستانه بفرستیم به غزه و به خاطر هم می‌خوایم آتش بس اعلام بکنیم ایده خامی است، به خاطر که به حماس فرصت می‌دهد که در همون مدت قدرت خودش رو بیشتر بکنه، شروع کنه به بمبگذاری‌های بیشتر، شروع کنه به اینکه بخواد یک سری از نیروهای خودش رو منتقل بکنه و نباید این فرصت رو به حماس داد، برای اینکه باید کار حماس رو تموم کرد. در نهایت هم راجع به حمله به پایگاه الشدادی صحبت کردید. این حمله به نظر میاد تلفات و خساراتی در بین نداشته است. برخی‌ها در واشنگتن میگویند که الان دولت بایدن نباید دستپاچه بشود و
نسبت به هر حمله یک حمله واکنش نشون بدهد. حمله درخور باید انجام داد که بتونه قدرت بازدارندگی امریکا رو به جمهوری اسلامی یادآوری کنه و در این حال باعث بشه که جنگ از این بیشتر به منطقه گسترش پیدا نکنه. ممنونم از تارش علی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا از واشنگتن. انتشار ویدیوهای کوتاهی از حزب الله لبنان و سید حسن نصرالله دبیرکل این سازمان در رسانه‌های نزدیک به این گروه و سپاه پاسداران جمهوری اسلامی گمانه‌زنی‌هایی را درباره احتمال ورود حزب الله در جنگ اسرائیل و فلسطینی‌ها ایجاد کرده. حساب حسن نصرالله در شبکه اکس این ویدیو را به همراه آیه‌ای از سوره اسکوسرا منتشر کرده. همزمان بنی گانتس وزیر دفاع سابق و متحد نتانیاهو در کابینه جنگ اسرائیل با اخطار به حزب الله لبنان گفته اسرائیل در جبهه جنوب و شمال کاملا آماده جنگ و اگر لازم باشه آمادگی داره ضربه سختی به حزب الله بزنه. آقای گانتس خطاب به مردم لبنان گفته نذارید که حزب الله و ایران شما رو قربانی منافعشون کنن. ابراهیم رئیسی در گفتگویی با الجزیره درباره درگیر بودن گروه‌های نیابتی در جنگ غزه گفته این گروه‌ها حتما مورد تایید و حمایت ایرانن و این امر رو بارها به صراحت اعلام کردن، اما این به این معنا نیست که هر اقدامی که میکنن با دستور جمهوری اسلامی باشه. رئیسی همینطور با انتشار پیامی در شبکه اکس یا همون توییتر سابق نوشته اقدامات اسرائیل در غزه از خط قرمز فراتر رفته و این امر چه بسا همه رو به تحرک وادار کنه. رئیسی در متنش نوشته واشنگتن از ایران میخواد اقدامی نکنه اما خودش حمایتی گسترده از اسرائیل داره. به گفته ابراهیم رئیسی آمریکا پیام‌هایی رو به محور مقاومت ارسال کرده اما با پاسخ عملی و علنی در میدان مواجهه. حسین امیرعبداللهیان اما در گفتگوی با CNN گفته ایران نمیخواد که این جنگ گسترش پیدا کنه. امیرعبداللهیان در این گفتگو ارتباط مستقیم ایران با حمله 7 اکتبر رو بی‌اساس خونده و گفته ایران همیشه حمایت بین‌المللی از فلسطینی‌ها داشته. آقای عبداللهیان همینطور گفته به نظر میرسه آمریکا و قطر با هم تفاهم کردن که 6 میلیارد دلار پول ایران آزاد نشه. مرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ماست. آقای فرهمند، به نظر میاد که از یک طرف ایران در این 2 هفته گذشته همچنان تایید و تاکید میکنه که از گروه‌های موسوم به مقاومت در منطقه حمایت میکنه، ولی در عین حال میخواد که پاشم درگیر داستان نشه و میگه که اونها خودمختار عمل میکنن. خب همین الان که ما داریم صحبت میکنیم مصاحبه الجزیره با ابراهیم رئیسی هم داره پخش میشه. بخش‌هایی از این مصاحبه در طول روز از الجزیره پخش شد و الان مصاحبه کامل در حال پخشه. حرف تازه‌ای ما از زبان آقای رئیسی نشنیدیم، یعنی چیز موضع تازه‌ای نبود، حرف خبرخیزی نزد، همون موضعی بود که ایران در طول 3 هفته گذشته تکرار کرده، ولی شرایط به نظر میاد به گونه‌ای پیش رفته که الان امید به این که جنگ غزه فراگیرتر از این نشه بیشتر شده نسبت به هفته‌های قبل. یعنی نشانه‌هایی که حاکی از مهار وضعیت هست الان بیشتر از مثلا 1 هفته پیش یا 2 هفته پیشه. هم به دلیل اینکه ما موضع ایران رو داریم می‌بینیم، آقای رئیسی داره به اینکه از طرف آمریکا باهاشون تماس‌هایی گرفته شده اشاره میکنه. معلومه که پشت پرده گفتگو در جریانه، حالا بالواسطه یا بلا واسطه. و از طرف دیگه با اینکه آقای رئیسی اون به اصطلاح حرف‌های تندی هم زده، همچنین امیرعبداللهیان، ولی اینها هم قابل انتظاره به هر حال از ایران که خودش رو رهبر محور موسوم به مقاومت میدونه، کاملا انتظار میده که موضع‌گیری‌های تندی بکنه، تهدید بکنه، غیر از این نمیتونه باشه. ولی اینها به اون معنای اهدافی که جمهوری اسلامی در سر داره نیست. مشخصه که اراده‌ای بر فراگیرتر کردن جنگ در سمت ایران در تهران وجود نداره، در متحدانش وجود نداره. حزب الله چه گروهایی که ایران ازشون در عراق پشتیبانی میکنه، چه حوثی‌های یمن، به دلیل حفظ وجهه ناگزیرند که در این شرایط که حماس زیر حمله است و جهاد اسلامی زیر حمله است، اونها هم اقداماتی انجام بدن که دارن انجام میدن، ولی هیچ کدوم از اینا نمیشه به حساب این گذاشت که اینها اقداماتشون به گونه‌ای است که میخوان که جنگ رو از این فراگیرتر بکنن. از سوی دیگه در طرف مقابل هم ما میبینیم که آقای نتانیاهو هم یک مقداری لحنش در واقع از تندی لحنش کاسته شده.
او داشت قبلا از اینکه این جنگ به سمت این پیش رو خواهد رفت که کلا کلک حماس کنده بشه صحبت میکرد. حالا داره از این میگه که قراره که توان نظامی حماس رو به میزان بسیار زیادی کاهش بدن، حماس رو زمینگیر بکنن، ولی دیگه صحبت از نابودی کامل حماس نمیکنه. در میدان عمل هم اگه نگاه بکنیم، این عملیات زمینی ارتش اسرائیل به جای اینکه یک عملیات فراگیر همه جانبه‌ای باشه و ارتش اسرائیل وارد بشه و پیش بره و جارو کنه، الان داره دست به شبیخون میزنه. در 3 شب گذشته وارد میشه، شبیخون میزنه و برمیگرده و به تدریج همین مراحل رو به این شکل داره ادامه میده و این رو در واقع جایگزین حمله نظامی زمینی میکنه. از طرف اسرائیل نه میگه که ما حمله زمینیمون همینی بود که هست و نه میگه که ما قراره که حمله زمینی بکنیم. به این ترتیب در این حالت بینابین نگه میداره که در واقع این تهدیدی که کرده در مورد حمله زمینی، اگر این حملات این شبیخون ها موفق بشه به که همین حملات زمینیمون همین هست، اگر هم که ناموفق باشه اون وقت فکر دیگری بکنه. ممنونم از شما مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ما. 9:55 است به وقت محلی اینجا در اسرائیل. بیننده پوشش ویژه برنامه 24 هستید در ایران اینترنشنال از 23مین روز از جنگ اسرائیل و حماس. تصاویر زنده داریم از جنوب اسرائیل، از سدروت، جایی که تانک‌ها و نفربرهای ارتش اسرائیل به سوی به نظر نوار غزه در حرکت هستند. میدونید که در 24 ساعت گذشته یورش زمینی ارتش اسرائیل به داخل خاک غزه شدت گرفته، هرچند شاید با آنچه که بسیاری یک یورش تمام عیار بدونن فاصله داره، اما واقعیت اینه که نیروهای زمینی اسرائیل در نوار غزه در 24 ساعت گذشته به خصوص رفت و آمد داشتن. امشب در جبهه شمال در مرز اسرائیل و لبنان تنش‌ها بیشتر شده. دست کم 10 راکت از سمت لبنان که گمان میره از سمت حزب الله باشه به داخل خاک اسرائیل پرتاب شده. تعداد زیادی از اونها منهدم شدن، ولی دست کم یکی از اونها به یک خانه مسکونی در یکی از شهرک‌های شمالی اسرائیل اصابت کرده و این خونه رو تخریب کرده. تصاویری هم که می‌بینید از شمال اسرائیل هست. بعد اشاره بکنم که بسیاری از شهرها و شهرک‌های نزدیک با مرز لبنان در شمال اسرائیل در چند هفته گذشته تخلیه شدن. بسیاری از شهروندان اسرائیلی ساکن این مناطق به نقاط امن‌تر اسرائیل از جمله اینجا در اورشلیم منتقل شدن و در هتل‌ها اسکان داده شدن. تصاویر زنده رو می‌بینید از شمال اسرائیل. وزارت خارجه فرانسه با صدور یک بیانیه از اسرائیل خواسته خشونت شهرک‌نشینان اسرائیلی علیه فلسطینی‌های ساکن در کرانه باختری رو متوقف کنه. در همین حال ریشی سوناک نخست وزیر بریتانیا و امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه طی یک تماس تلفنی در مورد خطر تشدید و گسترش تنش به ویژه در کرانه باختری با هم گفتگو کردند. سخنگوی سوناک گفته رهبران دو کشور بر اهمیت ارسال فوری کمک‌های بشردوستانه به غزه تاکید کرده و توافق کردند که در تلاش‌ها برای رساندن کمک‌ها به غزه و خروج اتباع خارجی با هم همکاری کنند. جک سالیوان مشاور امنیت ملی کاخ سفید هم در مصاحبه با CNN از بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل خواسته تا خشونت شهرک‌نشینان افراطی یهودی علیه مردم بیگناه در کرانه باختری رو مهار کنه. او گفته خشونت شهرک‌نشینان به گفته او افراطی علیه مردم بیگناه در کرانه باختری کاملا غیر قابل قبوله و آمریکا بر پافشاری بر این نکته ادامه خواهد داد. منشه امیر کارشناس مسائل خاورمیانه اینجا در اورشلیم به ما پیوسته. آقای امیر، سوای فضای اصلی جنگ، این تنش‌های این چنینی افراطی از هر دو طرف خیلی نگران کننده است. هم تنش‌هایی که اینجا در کرانه غربی می‌بینیم، دیروز در مرکز اسرائیل در یکی از دانشکده‌ها دیدیم شعارهای ضد عرب سر دادن و در خارج از اسرائیل هم به خصوص در اروپا امشب در داغستان دیدیم یورش‌های و شعارهای یهودی ستیزانه میدن. چقدر نگران هستید که این اظهارات افراطی در همه جای دنیا بیشتر و بیشتر بشه؟ ببینید، به آنچه که به اسرائیل مربوط میشه بسیار بسیار ضعیف، کم، محدوده و یک گروه راستگرا هستند که اینها به خشم آمدن از جنایاتی که حماس کرده و این رو تسریع میدن به همه مسلمانان و اعراب که کاری بسیار اشتباه هست. این به جای خودش، ولی آنچه که در داغستان رخ داد نشون میده که صحبت از این نیست که آیا
اسرائیل حق داره زندگی، آیا حقی رو از فلسطینی ها گرفته یا نگرفته، آیا حمله کرده به حماس در غزه یا نکرده. این نشون میده که مسئله یهود ستیزیه. اونها نمیخواهند، مسلمانان افراطی و برخی از اعراب نمیخواهند که اسرائیلی وجود داشته باشه. نمونه خیلی سادهش این است که روز شنبه 7 اکتبر اسرائیل هدف حمله حماس قرار گرفت و شنیع‌ترین جنایاتی که کم و بیش به جنایات نازی ها مربوط میشه، تشبیه میشه، اتفاق افتاد. آیا مسلمانان در آلمان، در جاهای دیگه، در ایالات متحده، در کشورهای عرب آمدن و به نفع به پشتیبانی از اسرائیل توی خیابان‌ها و از حماس بخواهند که به این جنایاتش پایان بده؟ نه فقط نیامدن، بلکه شیرینی پخش کردن، شادی کردن. بنابراین و مسئله بیمارستانی که مورد حمله قرار گرفت و اونجا هم بلافاصله یک ساعتی بعد از اعلام ادعای حماس بسیاری از مسلمانان در کشورهای مختلف به طور همگام و سازمان دیده شده به خیابان‌ها آمدن و علیه اسرائیل شعار دادن و حتی شنیدیم که اسم یا یهود جیش محمد سیعود، یعنی سپاه محمد میاد و شما رو نابود میکنه. و بعد از اینکه معلوم شد که این دروغ بوده و اسرائیل حمله‌ای به بیمارستان نکرده و این حمله توسط گروه تروریستی جهاد اسلامی وابسته به حکومت اسلامی ایران این جنایت انجام شده که میره در یک گورستانی در نزدیکی بیمارستان، از اونجا به سوی اسرائیل موشک شلیک میکنه، ما ندیدیم که هیچ مسلمانی، هیچ عربی، هیچ طرفدار حقوق بشری بیاید و از اسرائیل دفاع بکنه و معذرت بخواد. و ما میبینیم که برخی از گروه‌های چپگرا ظاهراً برای دفاع از حقوق انسانی عملاً میگن که اسرائیل باید نابود بشه، میگن اسرائیل اصلا حق زندگی نداره و این شوربختانه نشون میده که یهود ستیزی در سراسر دنیا داره بیش و بیشتر میشه و یه نمونهش همون داغستانی هستش که شما بهش اشاره کردید. طبیعتاً دو موضوع متفاوت وجود داره دیگه. بسیاری ممکنه مخالف جنگ یا نحوه جنگ یا اقدامات دولت اسرائیل باشن، از جمله بعضی از یهودیان، همونطور که در ایالات متحده آمریکا دیدیم حق مدنیشون هست، اعتراض میکنن در سراسر دنیا. ولی یک موضوعی که بسیاری از یهودیان رو نگران کرده به قول شما همین افزایش یهودی ستیزی است. بسیاری از به خصوص در ایالات متحده من خیلی ویدیوها رو شبکه‌های اجتماعی دیدم که فکر میکردن که درست یهودی ستیزی وجود داره، درست زنده هست، ولی بالاخره جهان بعد از فاجعه هولوکاست از اون تا اندازه زیادی عبور کرده. ولی الان که میبینن در بعضی از شهرهای اروپایی، در بلژیک مثلا، روی خانه یهودیان مینویسن یهودی یا توهین‌های نژاد پرستانه میکنن علیه یهودیان در نقاط مختلف دنیا، یک نسل جدیدی از یهودیان که اون تجربه‌های تلخ گذشته رو شاید در حافظه نداشته باشن، فقط در تاریخ خوانده باشن، الان دوباره دارن اونو با جسم و روح خودشون لمس میکنن. بله، ببینید یهود ستیزی به سالهای اخیر بپردازیم. در 3-4 سال اخیر در ایالات متحده به 3 تا کنیسا نیایشگاه یهودیان حمله کردن، یهودیان رو کشتن. الان وضعی که در ایالت کالیفرنیا به طور مثال بسیاری از یهودیان به ویژه در لس آنجلس میرن اسلحه میخرن چون امنیت خودشون رو در خطر میبینن. حالا چرا اینها اتفاق میفته؟ چرا این تظاهرات گسترده علیه اسرائیل انجام میشه؟ ریشه های مختلف داره. یکی این که تعداد زیادی مهاجر از کشورهای اسلامی و عربی در کشورهای اروپایی و ایالات متحده و کانادا زندگی میکنن که اینها میخوان غیرت اسلامی و غیرت عربی خودشون رو بیان بکنن. این آمیخته میشه با یهود ستیزان مسیحی نژاد که اونها هم ادعا میکنن که یهودیان بودن که عیسی مسیح رو مصلوب کردن، همونهایی که میگن یهودیان بودن که ویروس کرونا رو وارد جهان کردن، همونهایی هستن که
میگفتن دنیا رو یهودیان اداره میکنن و غیره و غیره. الان در دانشگاه‌های آمریکا من از زبان یک خانم اسرائیلی شنیدم که در دانشگاه هاروارد مشغول گذراندن دوران دکتراست. میگه من اصلا جرئت نمی‌کنم که بیام و با کسی صحبت کنم، میرم توی کتابخونه دانشگاه پناه میگیرم. و این بعدم یک گروه خیلی کوچیک یهودیان به نام Jewish Voice for Peace که اینها هم اصلا نمیدونن تاریخ یهود چیه، نمیدونن تاریخ اسرائیل چیه، فقط از روی احساسات به اصطلاح دفاع از حقوق بشر هست که میآیند و با اونها همگام میشن و در واقع این تشویق حماس هست که از دو اسلحه استفاده میکنه، یکی این حساسیت مردم جهان و دیگری از مردم غزه به عنوان سپر انسانی برای مظلوم نشان دادن خودش و این کار اسرائیل رو بسیار بسیار دشوار میکنه. منشی امیر، کارشناس مسائل خاورمیانه، ممنونم از شما. سپاس. بعد از حدود 36 ساعت قطع کامل اینترنت و تلفن در نوار غزه، از امروز ارتباطات تلفنی در غزه دوباره برقرار شده، ولی هنوز بسیاری از دسترسی به اینترنت یا استفاده از تلفن همراه برای تماس محرومند. همکارم امید حبیبی نیا با زاینا هانی قراز از دانشجوی 19 ساله روزنامه‌نگاری در رام الله حرف زده. زاینا 3 سال پدرش رو که در غزه زندگی میکنه ندیده و در 2 روز اخیر هم نتونسته با او تماس بگیره. از دیروز بعد از ظهر اینترنت و تلفن در غزه قطع شده و من و خواهرم که توی رام الله هستیم ارتباطمون رو با پدرم که اونجاست از دست دادیم. ما هر چند دقیقه تلاش میکنیم که بهش زنگ بزنیم ولی نمیشه و از دیروز بعد از ظهر تا الان هیچ خبری از اون یا بقیه خانواده‌مون نداریم و من واقعا ترسیدم. آخرین باری که با بابام حرف زدم دیروز صبح بود که بهم گفت از غزه رفته خان یونس، ولی اونجا هم دیشب بمباران کردن. هیچ جایی توی نوار غزه امن نیست، ولی بهم گفت نگران نباشم. توی خان یونس هم دیروز خونه بغلی بابام رو بمبارون و نابود کردن. من هر 15 دقیقه سعی میکنم به بابام زنگ بزنم ببینم حالش چطوره، ولی ارتباط قطع میشه. I can't reach him. آخرین باری که با من حرف زد ترسیده بود و صداش میلرزید و گفت همه جا رو دارن بمبارون میکنن، حتی نزدیک اونو. بهم گفت شاید این آخرین باری باشه که میتونه با هم حرف بزنه و بهم گفت دوستم داره و بعد تلفن قطع شد. من 3 ساله که بابامو ندیدم چون برای رفتن به غزه باید از دولت اسرائیل مجوز بگیرم و باز برای برگشتن به رام الله هم مجوز بگیرم و اونا این مجوز رو نمیدن. این مجوز قبل از این جنگ در شرایط خیلی خاص فقط به کسانی که از غزه توی اسرائیل کار میکردن یا بیماران رو به مرگ داده میشد. من واقعا دلم برای شهرم غزه و مردمش میسوزه، چون حتی اگه جنگ هم تموم بشه دیگه غزه‌ای در کار نیست. یه عالمه آدم کشته شدن، خیلی از خونه ها خراب شدن، بیمارستان ها نابود شدن، دیگه چیزی از غزه باقی نمونده. مهیر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو با ماست. آقای جاودانفر، در روز گذشته که یورش نسبتاً بزرگتری در غزه صورت گرفت، دیدیم همزمان شد با قطع ارتباطات کامل تلفنی و اینترنتی. بعد ایلان ماسک وعده این رو دادش که به نهادهای بین‌المللی مورد شناسایی بین‌المللی دسترسی اینترنت ماهواره خواهد داد. امروز می‌بینیم دوباره این ارتباطات تا اندازه‌ای برقرار شده، بعضی کمک‌های انسانی داره به غزه میرسه، برق رو دارن برقرار می‌کنن. چه اتفاقی به نظرتون افتاد که رویکرد ارتش اسرائیل تغییر کرده در این 24 ساعت؟ احتمالش وجود داره که اسرائیل دیگه احتیاج نداره، نیروهای اسرائیلی دیگه احتیاج ندارن که اینترنت و تلفن قطع باشه. این احتمالش وجود داره. احتمالش وجود داره که فشارهای سیاسی بود روی دولت اسرائیل. ببینید آقای فرزاد، من حقیقتشو به شما میگم، از وقتی این جنگ شروع شده من و شما چندین بار شنیدیم که دولت اسرائیل گفته که میخواد حماس رو واقعا یعنی سلطه حماس رو، حکومت حماس رو روی غزه از بین ببره و منم راجع به این مسئله حرف زدم در مصاحبه‌ام با شما. الان من مطمئن نیستم که همچین چیزی اتفاق بیفته. من حقیقتشو به شما میگم، الان بر اساس نصیحت هایی که آمریکایی‌ها به اسرائیلیا دادن که بعد از درس هایی که اونا از جنگ تو عراق و افغانستان یاد گرفتن،
الان دیدگاه وجود داره که حتی احتیاجی نباشه در آینده که اسرائیل حماس رو کاملا میشه گفت حکومتش رو روی غزه کاملا از بین ببره. شاید حاکمان کنونی، کسانی که دستشون آلوده به خون شهروندان اسرائیلی هستش، ولی کم کم به نظر میاد که در اسرائیل این دیدگاه وجود داره که شاید احتیاج نباشه که ما فردا بعد از اینکه مثلا آقای یحیی سینوار رو کشتیم یا دستگیرش کردیم، هیچ کسی حماس نمیتونه، مثلا یک رهبران دیگه حماس دیگه نمیتونن روی غزه حاکم باشن، کسانی که البته دستشون آلوده به خون نیستش. چرا؟ چون ببینید فردا بریم فرض کنیم که اسرائیل تمام مثلا حاکمان حماس رو کشت، کی میاد جای اونها رو بگیره؟ یعنی اونجا بشه تبدیل میشه به یک مسئله منطقه 2.5 میلیون نفر کاملا هرج و مرج که خیلی خطرناک هستش و معلوم هم نیستش که اونها سازمان آزادی بخش فلسطین رو قبول بکنن به عنوان رهبرانشون. و برای چی من این رو به شما میگم؟ این میتونه یکی از دلایلی باشه که اسرائیل فقط الان حمله‌اش رو محدود کرده به جنوب غزه. اشاره کرده که ممکنه فشارهای بین‌المللی باشه. حارس گزارش داده که ظاهراً جو بایدن در گفتگو با بنیامین نتانیاهو از او خواسته که سریعاً کمک‌های بشردوستانه به غزه رو افزایش بده. چقدر فکر می‌کنید که این زیر فشار آمریکا بوده؟ ببینید مسئله فقط فشار نیست، بله نه فشار هستش بدون شک، فشار آمریکا مهم هستش، ولی ببینید آمریکایی‌ها به ما نصیحت‌های مهمی هم دادن. ما واقعاً مدیون دولت آمریکا و مردم آمریکا هستیم که در این فاجعه اولا با ما همدردی کردن، دوما به عنوان دوست اومدن به ما حقیقت‌هایی رو گفتن که بعضی تو این کشور نمیخواستن بشنون. اونها اومدن به اسرائیل گفتن این حقیقت رو گفتن که ببینید ما از تجربه ما در عراق یاد بگیرید، از تجربه ما در افغانستان یاد بگیرید. این از بین بردن توانایی نظامی دشمن این فقط یه مرحله هستش، این وسیله هستش، هدف نیستش. هدف بایستی که فردا دشمن رو زیربنای مثلا نظامیش رو از بین دادید. وقت چی؟ اون وقت که میاد تو این جای این خلأ رو پر بکنه، کی میاد حاکمیت بکنه؟ این همه مردم چیکار خواهند کرد؟ آمریکایی‌ها سعی کردن که بعد از جنگشون تو افغانستان یک نیروهای جدیدی بیارن اونجا بذارن، شکست خوردن، ما دیدیم. تو عراق سعی کردن که دموکراسی بیارن که اونجا ثبات به وجود بیاره، ببینید که چی شد. اونا الان دارن به ما میگن از تجربه ما یاد بگیرید. ما میدونیم که الان برای شما چقدر احساس انتقامجویی قوی هستش، چون واقعا جرم‌های بی سابقه‌ای واقعا مردم اسرائیل از طرف حماس دیدن. واقعا کارهایی که حماس کرده وحشتناکه، ولی این نمیتونه غلبه بکنه رو تمام تصمیم گیری شما و بسی شما بدونید که برای از بین بردن حماس از بین بردن خطرهای حماس، خطر حماس از غزه فقط راه حل نظامی وجود نداره و به نظر میاد که در اسرائیل دارن گوش میدن. پس چرا اسرائیل فقط رفته شمال غزه؟ برای اینکه میخواد فشار بیاره روی حماس که این شهروندان اسرائیل، گروگانهای اسرائیل رو آزاد بکنه. این یک اهرم فشار هستش بیشتر از همه چیز. ممنونم از شما. مهر جاودانفر، تحلیلگرم از سر اسرائیل از تل‌آویو. این یک خبر فوری است. خبری فوری داریم. لحظات پیش ارتش اسرائیل اعلام کرد تعدادی راکت ظاهراً از سمت سوریه به داخل خاک اسرائیل پرتاب شده و در داخل خاک اسرائیل در مناطق غیر مسکونی فرود آمدن، ساقط شدن، ولی آنطوری که IDF یا ارتش اسرائیل میگه به کسی آسیبی زده نشده. این چندمین بار هستش که در 3 هفته گذشته راکت‌هایی از سمت سوریه هم به داخل اسرائیل شلیک میشه. ارتش اسرائیل گفته این راکت‌ها در شمال این کشور فرود آمدن اما به کسی یا ساختمانی آسیبی نزدن. خبری هستش که همین لحظات پیش ارتش اسرائیل اعلام کرد. امروز در بهشت زهرای تهران مراسم خاکسپاری آرمیتا گراوند در فضای امنیتی شدیدی برگزار شد. در این مراسم گروهی از شرکت کنندگان شعارهای اعتراضی سر دادند و تعدادی هم با خشونت دستگیر شدند. نسرین ستوده، وکیل و فعال حقوق بشر از جمله بازداشت شدگان در این مراسم بوده. او بدون حجاب اجباری در مراسم شرکت کرده بود. البرز صادقی از خانواده جانباختگان پرواز اوکراینی هم گفته که مادرش منظر زرابی با ضرب و شتم بازداشت شده.
مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از بن آلمان با ماست. آقای مهدوی آزاد، در این نزدیک یک ماه جمهوری اسلامی همه جور تلاشی کرد که روایت خودش رو در مورد آنچه که در مترو تهران اتفاق افتاده و حالا مرگ ایشون بیان بکنه، ولی به نظر نمیاد که حاضر باشن هیچ ریسکی رو بپذیرن. حتی امروز هم بسیاری رو بازداشت کردن. بله، حمله اسرائیل به تروریست‌های حماس، وضعیتی که به وجود اومده مثل خیلی از موارد دیگه یه سری تناقض رو در داخل ایران در باره جمهوری اسلامی به نمایش میگذاره. یکی از بامزه‌ترینش قطع اینترنت بود. دیدید یه نماینده مجلس اومد گفت قطع اینترنت جنایت جنگی است و مقامات رسمی جمهوری اسلامی تا حتی آقای کنعانی سخنگوی وزارت خارجه دیگه نگفتن جنایت جنگی است، ولی قطع اینترنت رو گفتن جنایت و برای سرپوش گذاشتن بر جنایت هست و نمیدونم نشانه افول اسرائیل. این در حالی بود که اسرائیل یک شب اینترنت رو قطع کرد. جمهوری اسلامی خیلی راحت اینترنت کشور رو کامل در اعتراضات 98 هم یادتون هست چندین روز کامل قطع کرد اینترنت کشور. چندین تناقضشون داده شد. یکیش این کاری است که با عزاداران، با اقوام، با خانواده‌های آرمیتا کردن در سر خاکسپاریش. ببین بیش از 400-500 سال فقهای جعفری بالای منابر دارن داستان دفن شبانه حضرت زهرا رو مطرح میکنن. شما میدونید خیلی از زندانیان سیاسی، خیلی از کسانی که توسط حکومت کشته شدن زیر شکنجه در زندان‌ها، حکومت دقیقاً همین کار رو کرده. یعنی خانواده‌هاشون جسدهایشون نداده، شبانه رفتن در غربت اینا رو دفن کرده. بگذاریم از اینکه در ادامه دهه 60 که هستن مزارشون رو هم بهشون نداده. این حمله به عزاداران با سابقه است. 30-40 سال این کار رو میکنن. یکی از نشانه‌های اساساً فرقه‌ای شدن حکومت است. میدونید ما کشته هم دادیم. یعنی مرحوم هاله صحابی، دختر عزت الله صحابی که شوهرش خدا صابر کشته شد، فوت کرد، در مراسم دفن همینجوری درگیر شدن و نیروهای امنیتی و هاله صحابی همینطور به همین سادگی کشته شد. بنابراین فقط بازداشت نیست، فقط هم آرمیتا گراوند نیست، یه روالی است که 30-40 سال با افول اصول اخلاقی در حکومت داره انجام میشه. منتها اینجا در مورد آرمیتا گراوند استانداردهای خیلی خیلی به قول شما سختگیرانه. یعنی از اون روزی که آرمیتا چون بالقوه نه در حقیقت یه مهساست، ولی خب خیلی خیلی جانگدازتر از مهسا، هم به خاطر سنش هم به خاطر شکلش. از اون روز اول شما بگید بازداشت چند ساعت دوستان مهسا، بعد فرداش رفتن مدرسه مهسا، تهدید دوستان، تهدید مدرسه، شناسایی تمام اقوام مهسا در تمام شهرها که رفتن تهدیدش کردن بیاید بازداشت روزنامه‌نگار بیا چا امروز 2-3 هفته هم دیر اعلام کردن و بازی با بدن مهسا زیر دستگاه. در مجموع فکر می‌کنم که یکی از پروژه‌های جدید حکومت بود و نه برای اینکه روایت خودش رو به مردم تحمیل کنه، اینو من قبول ندارم، چون فکر می‌کنم خود حکومت هم میدونه مردم دیگه روایت رو نمی‌پذیرن، بلکه به این خاطر که باز ضرب شستشون دادن با چنگ و دندان، با شمشیر در واقع اوریان جامعه رو وادار کنه به تبعیت و نهایتاً بتونه اوضاع رو کنترل کنه. و کوتاه اگر بفرمایید دستگیری خانم ستوده رو چطوری می‌بینید؟ ولی اول واسه من جالب بود، حالا بخشی از فعالان سیاسی از هر فرصتی استفاده میکنن. درسته که حکومت سعی میکنه میعادها نمادها رو از بین ببره، از هر فرصتی استفاده میکنه، علاوه بر همدردی‌های انسانی است. منتها یه چیزی بذارید از اون ور داستان ببینید. ببینید هر برخوردی که میکنه درسته یک فعالی حقوقش نقض میشه، اما در حقیقت انگار یه درخت حقوق بشر، یه درختی در مقابل این سید نقض حقوق بشر داره سبز میشه یا تناورتر میشه. تجربه چند دهه اخیر نشون داده که این سرکوب‌ها جنبش مدنی ایران رو در نهایت عمیق‌تر کرده، حتی اگر قوی‌ترش نکرده باشه. با همه تشتت‌هایی که داریم، انقلاب مهسا روی شونه یه نفر، 2 نفر، 100 نفر نبود. انقلاب مهسا روی شونه نسل بزرگی از فعالان سیاسی است که حالا ممکن است مخالفان نسل جدید باشون مشکلاتی هم داشته باشن، اما در مجموع فکر می‌کنم این یک ترسی هم هست، ترس بیشتر حکومت هست، خصوصا نسبت به فعالان زنان بعد از بردن جایزه صلح نوبل دوم توسط زنان ایرانی. فکر می‌کنم ترس بیشتر حکومت هم هست. هر زنی که سعی می‌کنه ممکن است بالقوه یک نماد جدی‌تر تبدیل بشه یا نامش بزرگتر بشه، به هر طریقی سعی میکنه روش سرپوش بگذاره یا در واقع پنهانش بکنه از نگاه مردم. ممنونم از شما. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از بن آلمان. در ادامه درگیری‌ها بین اسرائیل و حماس، یک کودک 9 ساله اسرائیلی در جریان حمله موشکی با صدای آژیر دچار ایست قلبی شد و جانش رو از دست داد. پدر این کودک 9 ساله میگه دخترم رو صدای آژیر به قتل رسوند. دخترم نمرد، بلکه از وحشت صدای آژیر به قتل رسید. کودکان در کشور اسرائیل در دنیای زندگی نمی کنند که بتوانند
با خیال راحت بازی کنند، از زندگی روزمره لذت ببرند یا خندان و آزاد راه بروند و احساس امنیت کنند. ما در کشور اسرائیل زندگی میکنیم اما احساس امنیت نمیکنیم. بچه های من به جای بازی کردن همه اش در حال پنهان شدن از صدای آژیر و موشکند، پنهان شدن از دست تروریست هایی که آن بیرون میخواهند خون ما را بریزند. یکی از شهروندان فلسطینی که ساکن منطقه خان یونس غزه است میگه هر اتفاقی بیفته خانه هامون رو ترک نمی‌کنیم. ما اینجا میمانیم، چه نیروهای اسرائیلی از طریق زمینی بیان یا از طریق هوایی. هر اتفاقی بیفته ما از جامون تکون نمیخوریم. ما در خانه هامون میمونیم و اشتباه سال 48 رو تکرار نمی‌کنیم. وقتی به عباسان و خزا حمله شده بود، وقتی آوار روی سرمون ریخت، به خاطر بچه هامون از خونه هامون رفتیم. اینجا سرزمین ماست و ما نمیریم. امروز ما به عقب بر نمیگردیم و تو خونه های خرابمون زندگی میکنیم. همکارم اردوان روزبه اینجا در اورشلیم به ما پیوسته. الان 24 ساعت گذشته از اون یورش نسبتاً وسیع‌تری که در غزه انجام دادن. شرایط الان چطور رو زمین؟ خب دو سه تا نکته اول این که وزارت ارتش امروز اعلام کرده که در عملیات شاخ 450 نقطه رو زده. اگه دقت کنید تعداد نقاطی که داره زده میشه داره بیشتر میشه. نشون میده که گستره عملیاتی در نوار غزه افزایش پیدا کرده. اما همون عملیات قدم به قدم، یعنی بریده به بریده، قسمت به قسمت رفتن جلو، پاکسازی کردن و قسمت بعدی داره ادامه پیدا میکنه. به نظر میرسه این بهترین راه برای کاهش تلفات. بدون اینکه فردادی مشکل بزرگ اینه، مدلی که حماس استفاده میکنه، یعنی تنیدن نیروهای نظامیش و شبه نظامیش در بدنه جامعه، واقعا کار سخت میکنه. یعنی به هر حال شما نمیتونید یه پادگان رو بزنید. به طبع این هزینه بالایی داره. همین امروز اعلام کردن که پیش از اینکه یاد باشه بیمارستان شفا رو گفته بودن که منطقه نظامی حسابش داره سوء استفاده میشه ازش. الان دارن میگن که باید بیمارستان القدس هم تخلیه بکنن. چیزی تو ارتش اسرائیل من نگاه میکردم نگفته که آیا استفاده نظامی شه نه، ولی به نظر میاد که دقیقاً با همون دلیل داره پیش بینی میکنه. ولی دور و برش رو چند بار زدن، حتی مقامات بیمارستان گفتن نگرانن چون کپسولا با فاصله حتی مواردی با فاصله 50 متر زدن. این نشون میده که احتمالاً ممکنه که اون پیش بینی شفا رو دارن اینجا در القدس هم میکنن. اما مشکل بزرگ در اینجا اینه که در بیمارستان القدس خود مجروحان و خانواده هاشون هستن اونجا، یعنی عملا اون بیمارستان به عنوان یک محل امن داره استفاده میشه و این حجمی هم که خب از جمعیت وجود داره انتقالش خیلی آسون نیست. مثلا امروز ما میدونیم که ارتش اسرائیل شب گذشته تأثیر القدسی رو زده، یکی از فرماندهان ارشد جهاد اسلامی رو، و در جنوب هم زده. این درست نقطه مقابل دیگه. پیش از این میگفتن که مردم از شمال غزه باید مهاجرت کنن به سمت جنوب تا در امان باشن. حالا با عملیاتی که داره در جنوب هم انجام میشه، اسرائیل داره اعلام میکنه جنوب هم باید تخلیه بشه. ما میدونیم که دست کم گذرگاه رفح هنوزم باز نیست برای ورود یک شهروند، حتی یک آدم که از غزه بخواد خارج بشه. بسیار محدود داره همینجور کمک‌ها از اونجا میاد بیرون، ولی هیچ چیزی نمیتونه، یعنی هیچ کسی نمیتونه بره بیرون. الان موضوع بر سر اینه که مردم نه در جنوب میتونن در امنیت باشن نه در شمال و این خودش یه معضله. اما طرف دوم این هستش که اسرائیل به هر حال هنوز درگیر اون اتفاق هفته اکتبر افتاده دیگه. من امروز در مقابل خونه رئیس جمهور بودم و شاهد حضور خانواده‌های گروگان‌ها و موقعیتی که پیش آمده بود و اونها معترض بودن به دلیل اینکه معتقدن اون توجه لازم رو دولت مسئله گروگان‌ها نمی‌کنه. البته اگر ما دقیق نگاه کنیم می‌بینیم یه جورایی هم همینه، به دلیل اینکه به هر حال ارتش داره پیشروی میکنه، ارتش داره تونل ها رو میزنه، ارتش داره مراکز میزنه. قطعا این گروگان ها توی یکی از همین جاها باید باشن دیگه. قطعا گروگان ها که جای بیرون نیستن و این نگرانی برای خانواده ها پیش آمده که حالا که ارتش داره پیشروی میکنه و حجم آتش رو داره افزایش میده، تکلیف اونا چه خواهد شد. این مذاکره امروز داشتن میکردم با شخص رئیس جمهور خانواده. تا لحظه‌ای که من اونجا بودم نتیجه گرفته نشده بود، اما آقای گالانت ساعتی پیش اعلام کرد که ملاقات با اونها داشته و وعده کرده که ارتش تمام سعیش رو خواهد کرد تا این نجات پیدا کنه. ولی پیچیده است موقعیت. میدونی راستش فرداد، یعنی اگه همین پازل رو کنارم بذاری که من سعی میکنم بذارم، وضعیت مردم در غزه، وضعیت مبارزه با نیروهای حماس، وضعیت گروگان‌ها، وضعیت پیشروی،
گرفتن خاک، حفظ خاک، گروه‌های نیابتی الان امروز بحث چیز دیگه، یعنی بعد به جز حماس خب بحث حزب الله و بحث همین زدن یکی از نیروهای حرکت اسلامی در واقع فلسطین هستش و ایجاد اسلامی و اینا رو اگه کنارم بذاری و راکتایی که الان سوریه شلیک شده درسته به خاک خورده، یعنی در واقع به شهر نخورده، ولی یه راکتی داره شلیک میشه. با در نظر گرفتن این مسئله من فکر میکنم که این فشار، این بحران ممکنه که شرایط رو خب به هر حال خیلی آسون نکنه الان برای اسرائیل، ولی باید ببینیم در آینده آیا در مذاکرات‌هایی وجود داره که آنچه که اول آمریکا دنبالش بود، یعنی ماندن جنگ بین اسرائیل و حماس، آیا این شرایط محقق میشه یا نه؟ اگر بشه خب ممکنه که اسرائیل در یک برگ برنده در کوتاه مدت به نتیجه برسه، اگر نه من فکر می‌کنم جبهه‌های اسرائیل در مناطق مختلف گسترش پیدا می‌کنه. ممنونم از تو اردوان روزبه، همکارم اینجا در اورشلیم با ما. در همین دقایق که داریم با هم صحبت می‌کنیم هم اتفاقاً گزارش‌ها حاکی از این هستش که صدای آژیر خطر در بسیاری از محله‌های نزدیک به نوار غزه شنیده میشه و IDF ارتش اسرائیل هم گفته دوباره مواضع دیگری از حزب الله رو در جنوب لبنان در واکنش به راکت پرانی‌ها از این منطقه به شمال اسرائیل هدف قرار داده. بیننده پوشش ویژه برنامه 24 هستید. در این لحظه این بخش از برنامه به پایان میرسه، اما تا دقایق دیگر در یک بخش دیگر برنامه 24 با شما همراه خواهیم بود.